بسم الله الرحمن الرحيم. قال عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. روایت امام مسلم. گفت عمر رضی الله عنه اینکه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: ان الله یرفع بهذا الكتاب اقواما. الله ذوالجلال بلند میکند و بلند درجه میکند به همین کتاب یک طایفه را، یعنی خداوند عظیم الشأن به قرآن عظیم الشأن و به قرآن یک طایفه را بلند میکند، با عزت میکند، با شرف میکند. و یضع به آخرین، و با همین قرآن یک طایفه دیگر را پست میکند و یک طایفه دیگر را به قدر و قیمت میکند به واسطه ان همین قرآن، به واسطه ان همین کتاب. ای برادران عزیز مهربان، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این حدیث ما و شما را آگاه میکند قرآن است که طایفه را بلند میکند. آن کی است؟ آن طایفه کی است؟ هر انسانی که ایمان به قرآن دارد که قرآن از نزد خداست، هر انسانی که عمل میکند به قرآن، هر انسانی که عمل کننده به سخنان قرآن هست، الله این انسان را بلند درجه میکند، میبردارد، درجهش بلند میکند. ببینید برادران عزیز مهربان، با قرآن عمل کردن درجه ما و شما بلند میشده است. با سخنان قرآن پیرو شدن ما و شما را با عزت و با شرف میکرده است. و یضع به آخرین، پیامبر خدا میگه پس میکند یا طایفه دیگر را، که هر انسانی که ایمان نیارد به این قرآن، هر انسانی که به یک حرف قرآن عمل نکند، به یک آیت قرآن عمل نکند، خداوند اون را پس میکند، شرمنده میکند و به قدر و قیمتش میکند. پس برادران عزیز مهربان، عمل کننده به قرآن باشید. پس برادران عزیز مهربان، بگیرید قرآن را به دست و بخوانید که خدا برای ما و شما چی میگوید، خدا از ما و شما چی طلب میکند. الله ذوالجلال از ما و شما و برای ما و شما چی فرستاده است و وظیفه ما و شما چی هست. روان کنید، بگیرید قرآن را به دست، بخوانید، بفهمید مقصدی که الله ذوالجلال برای ما و شما کتاب فرستاد. به خاطر چی؟ به خاطر چی من و تو خلق شدیم؟ به خاطر فتنه؟ به خاطر تحویل و تعویل در قرآن که قرآن را تحریف کنیم، معنی قرآن را به دیگر فرقه برای دیگران برسانیم؟ برای این ما خلق شدیم؟ نه، بلکه ما خلق شدیم که ما مقصد قرآن را بفهمیم، بلکه ما خلق شدیم که آن چیزی که قرآن نازل شده است به آن ایمان بیاریم. ما از تحویل باید روی بگردانیم، ما باید از تحریف روی بگردانیم. معناهای آیت قرآن، معناهای صفت قرآن را، صفت الله ذوالجلال را باید تغییر ندهیم. چی صفتی که خدا میکند برای ما و شما باید مقبول باشد. باید ما و شما ایمان بیاریم به آن صفتهایی که خدا خودش را در قرآن میکند. ما تحریف را یک جانب باید بگذاریم. اگر که ما تحریف را یک جانب گذاشتیم، هر چیزی که خود قرآن میگوید به آن ایمان آوردیم، ظاهرا آن را قبول که کردیم، پس بدانیم که از همون گروهی که با سبب قرآن برداشته میشویم ما و با سبب قرآن با عزت و با شرف میشویم ما هستیم، که ما قرآن را قبول داریم و عمل میکنیم به سخنان قرآن. اگر که ما معنای قرآن را تحریف کردیم، اگر که ما معنای قرآن یگان صفت خدا را قبول نکردیم، پس بدانیم همون گروهی که پس میشویم، همون گروهی که
به عزت و به شرف میشویم، پس ما میباشیم. از این حساب برادران عزیز و مهربان، چیزی که قرآن میگوید آن را قبول کنید و پیرو قرآن باشید. آن چیزی که خدا خودش را صفت میکند، صفتهای خدا را قبول کنید تا اینکه سربلند بگردید. این هست تعلیم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما و شما مسلمان ها، که این حدیثی صحیح است. امام مسلم رحمت الله علیه برای ما و شما این حدیث را روایت میکنند. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. روایت امام مسلم. از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که گفت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ان الله یرضی لکم ثلاثا و یکره لکم ثلاثا. رسول الله فرمودند هر آینه خداوند عظیم الشأن برای اجرا کردن سه کار شما راضی می شود که شما سه کار را اجرا بکنید، و یکره لکم ثلاثا، با سه کاری هست که الله نمی خواهد شما اون سه کار را عمل بکنید. یعنی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرماید سه چیز را خدا دوست می دارد که از جانب بنده عملی گردد، و سه چیزی دیگر هست که خدا نمی خواهد و بد می بیند که از جانب بنده آن سه کار دیگر عملی بگردد. اولا رسول الله گفتند فیرضی لکم، و الله ذوالجلال راضی می شود از شما ان تعبدوه، عبادت خدا را بجا آورید. یکمین کاری که الله از ما و شما ای برادر مسلمان، خدای من و تو از من و تو راضی می شود که ما عبادت آن خدا را بجا آوریم، نماز بخوانیم، روزه بگیریم، عملای صالح بکنیم، عبادت کنیم آن خدایی را که من و تو را خلق کرده است. خدا از من و تو راضی می شود. و دویم ولا تشرکو به شیئا، و دویم کاری را که خدا از من و تو دوست می دارد این است که در بر خدا کسی را شریک قرار ندهیم و کسی را در بر خدا قرار ندهیم و در بر خدا از کسی دیگر طلب نکنیم، تنها از خدا طلب بکنیم و تنها به سوی خدا مناجات کنیم، نه به سوی مزار و نه به سوی قبر و نه به سوی پیر، بلکه به سوی همان خدایی که من و تو را خلق کرده است. یعنی که دویم چیزی که خدا دوست می‌دارد که از جانب ما و شما بشود این شریک نآوردن در بر خداست، که به این سخن خدا ما عمل بکنیم، در بر خدا کسی را شریک نآوریم. و سیوم و ان تعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، سیوم عملی که خدا از ما و شما مسلمان ها دوست می‌دارد این هست که ما و شما همه بر ریسمان خدا چنگ بزنیم، یعنی که به قرآن چنگ بزنیم، هر چیزی که قرآن گفته است به آن عمل بکنیم و هر آن چیزی که قرآن ما را فرمان میدهد به آن عمل کنیم. که قرآن ما را میگوید که و ما اتاکم الرسول فخذوه،
هر آن چیزی که پیامبر برای شما میدهد و پیامبر برای شما میگوید به آن عمل بکنید و آن را قبول بکنید. پس ما با قرآن و سنت باید عمل بکنیم. باید ما از سخنان قرآن بیرون نباشیم و از این فرستاده خدا محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم از سخنان این هم بیرون نباشیم. الله میگوید ولا تفرقوا و خداوند عظیم الشأن میفرماید شما گروه گروه نشوید و شما جدا نشوید. هر چیزی که قرآن میگوید چنگ به قرآن بزنید. خدا میگوید من در این حالت از شما راضی میشم. رسول اکرم میگوید و یکره لکم قیل و قال و آن سه چیزی که خداوند نمیخواهد از بنده بشنود و خدا آن را بد میبیند اون این هست که و یکره لکم قیل و قال و خداوند بد میبیند که انسان بگوید فلانی گفت و قیل و قال بگوید. هر چیز از پیشش ببراید بگوید بابام فلان گفت و مامم فلان، پیرم فلان میگفت، فلان انسان فلان سخن گفت. این را قیل و قال میگویند که از هر کس صحبت بکند. خداوند نمیخواهد این. الله ذوالجلال بد میبیند انسان را که قیل و قال میگوید برای مردم، بلکه انسان باید قال الله و قال الرسول بگوید، یعنی خدا و پیامبر گفته باید صحبت بکند. این یکمین چیزی است که خداوند بد میبیند، این قیل و قال است، گفتگوی بیفایده. و دوم چیزی که خداوند عظیم الشأن آن را بد میبیند اون این است که و کثرت السؤال، بسیار پرسان شدن، بسیار سوال کردن، سوال هایی که ناجا است، سوال هایی که نه از اسلام است و نه به فایده اسلام است و نه به فایده جامعه، اینها را پرسان کردن، بسیار پرسیدن. خداوند از بنده این را هم دوست نمی دارد که بنده بسیار سوال بکند. و سوم چیزی که خداوند بد میبیند و الله ذوالجلال دوستش نمی دارد اون و اضاعت المال، مال خود را ضایع نمودن. که یک انسان مالدار هست این مالش را در راه غیر شریعت، در راه غیر خدا صرفش میکند، مالش بیهوده صرف میکند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید هر انسان هم که مالش بیهوده صرف میکند در راه قرآن و سنت و در راه شریعت صرف نمی کند، آن انسان را هم خداوند دوست نمی دارد و آن انسان را هم خداوند، اون عمل انسان را خداوند بد می بیند، به خاطر آن که این سه کار است که خدا اینها را بد می بیند. و در مال خود ضایع کرد، بیهوده مالش را خرج کرد و در راه بیهوده داد. از این حساب برادران عزیز مهربان آگاه باشید که خداوند عظیم الشأن سه کار را از ما و شما دوست می‌دارد و سه کار دیگر را بد می‌بیند. آن سه کاری که دوست می‌دارد، یکم باید ما عبادت خدا کنیم، دوم باید در بر خدا شریک نیاریم، سوم باید ما و شما همه در قرآن چنگ بزنیم. این سه کار را خدا خیلی دوست می‌دارد. و آن سه کاری که خداوند بدش می‌بیند اون یکم قیل و قال است که ما گفتیم فلانی میگه و فلانی گفت و بابام گفت و مامم گفت، این را خدا بد می‌بیند. و دوم بسیار سوال کردن، سوالای ناجا، و سوم مال خود را در راه غیر شریعت صرف کردن. این سه کاری هست که الله ذوالجلال اینها را بد می‌بیند. پس برادران عزیز مهربان آن سه کاری که خدا دوستش می‌دارد به آنها چنگ بزنید و آنها را در زندگی خود عملی بگردانید و آن سه کاری که خداوند بدش می‌بیند از خود دور کنید و مسلمان‌های حقیقی و مسلمان‌های عمل کننده به سخن خدا و رسول بگردید تا اینکه خدا از شما راضی باشد و تا اینکه رحمت خدا در سر شما به مثل باران نازل شود. این است حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که این حدیث صحیح است. امام مسلم رحمت الله علیه این حدیث را برای ما و شما روایت می‌کند.
عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب على ظهره خير له من أن يأتي رجلا فيسأله أعطاه أو منعه. روایت امام بخاری. از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که جناب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: والذی نفسی بیده، قسم به همان خدایی که جان من به دست اوست. رسول الله قسم میخورد و قسم یاد میکند که قسم به همان ذاتی که جان من در دست اون ذات است، یعنی قسم به خدا. لأن یأخذ احدکم حبله فیحتطب علی ظهره. رسول الله میگوید قسم به ذاتی که جان من در دست اون هست، این که یک انسان یأخذ احدکم حبله، بگیرد بند خود را، یعنی بند را بگیرد و فیحتطب علی ظهره، پس بر پشت خود هیزم جمع بکند، یعنی هیزم جمع بکند در ادیر و بالای کوه. خیر له، بهتر است از برای اون انسان، من ان یأتی رجلا، بهتر است برای این انسانی که بند را میگیرد و در بالای کوه هیزم جمع کند، چوب جمع کند، بهتر است برایش از آن که برود پیش یک مرد فیسأله، از اون پرسان شود، یعنی که طلبندگی بکند، گدایی کند. اعطاه او منعه، اگر بتید، اگر گدایی کرد، از یک انسان پرسید، اگر اون انسان سومش داد یا که ندادش فرق ندارد. بهتر است آن انسانی که می براید با کوه عذاب میکشد و هیزم جمع میکند از این مردی که طلبندگی میکند. پس ببینید برادران عزیز مهربان، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما و شما این را توصیف میکند، وصیت میکند و ما و شما را تربیه میکند که ای مسلمان، هیچگاه گدایی مکن، سعی و کوشش بکن، کار بکن و بند را بگیر، بالای کوها و دشتها و میدانها برو، هیزم جمع بکن و چوب جمع بکن، بیار بفروش و زندگی خود را ادامه بده و زندگی خود را با آن بگذران. ببینید برادران عزیز مهربان، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما و شما چه جور تربیه می کند و تربیه می دهد که این بهترین تربیه از جانب بهترین مخلوق جناب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما و شما امتانش، که ما و شما الحمدلله امت محمد و رسول الله صلی الله علیه و سلم هستیم، برای ما و شما این وصیت را و این تربیه را جناب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می دهد. پس برادران عزیز مهربان، بدانید که گدایی یکی از صفتهای رذیله و بدبختی و یکی از بدترین صفت انسان است که گدایی میکند. انسانی که بالخصوص قدرت و توانایی داشته باشد و انسانی که بالخصوص صحت و سلامتیش خوب باشد، برای اون یک صفت بدبختی و صفت ناجایی هست. این است تربیه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که این حدیث را امام بخاری رحمت الله علیه برای ما و شما روایت میکنند.
عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار. حدیث متفق علیه. از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که گفت جناب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند قال الله عز و جل، الله عز و جل میگوید یؤذین ابن آدم یسب الدهر. رسول الله گفتند خداوند عظیم الشأن میگوید که یؤذین ابن آدم، آزارم میدهد فرزند آدم. خداوند میگوید فرزند آدم انسانیت مرا آزار میدهد. یسب الدهر، آزارش این است که دشنام میکند زمانه را دشنام میدهد. و انا الدهر، الله ذوالجلال میگوید و من استم زمانه. بیدی الامر، خداوند میگوید در دست من است امور، در دست من است فرمان شب و روز. اقلب اللیل و النهار، الله ذوالجلال میگوید شب را من میکنم و روز را من میکنم. اقلب اللیل و النهار، تغییر دهنده شب و روز من هستم و فرمان دهنده من هستم. هر انسانی که زمان را دشنام میکند، شب و روز را دشنام میکند، الله میگوید آن بنده مرا آزار میدهد و آن بنده مرا آزار داده ایستاده است. پس برادران عزیز مهربان، دشنام دادن زمانه این آزار الله است که من و تو را خلق کرده است. همان خدایی که خالق ما و شماست این زمانه را خلق کرده است. پس دشنام زمانه نکنید، دشنام شب و روز نکنید و الله ذوالجلال که خالق ما و شماست آزارش مدهید با این سخنان ناجاهایتان. این است حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که این حدیثی متفق علیه است. امام بخاری و مسلم الله رحمتشان کند این حدیث را برای ما و شما مسلمان ها روایت میکند. عن عمر رضی الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الميت يعذب في قبره بما نيح عليه. حدیث متفق علیه. از عمر رضی الله عنه روایت است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند المیت یعذب فی قبره، مرده عذاب داده می شود در قبر، یعنی مرده در قبر عذاب داده می شود بما نیح علیه، به سبب آن داد و فریاد و گریه و فیغانی که از پشت مرده کرده می شود. هر انسانی که مرده خود را با گریه و داد و فیغان می برد و می گراند و در قبر می گذارد، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرماید آن مرده عذاب می کشد، عذاب داده می شود به سبب این گریه‌ای که زنده ها گریه کردند. پس برادران عزیز مهربان و خواهران محترم و مادران محترم، مصیبت به سر شما آمد، پدر و مادر، برادر و شوهر و فرزندان شما که از این دنیا سفر کردند که برده در قبر گذاشتید، شما داد و فیغان نکنید، فریاد نکنید، زیرا که این داد و فیغان شما و این گریه شما
سبب عذاب یعنی همون مرده شما می شود که اون مرده عذاب میکشد از پشتی این گریه شما. اگر که رحم داری به مرده، اگر که به همون کسی نزدیکی تو که از این دنیا سفر کرد اگر تو به اون رحم داشته باشی، پس باید خودت کنترل بکنی، پس تو باید خودت بقپی تا اینکه اون را صاحب عذاب نکنی و لایق عذابش نکنی. پس برادران عزیز مهربان، از پشت مرده گریه نکنید که سبب عذاب مرده می شود. در بالای مرده شما خواهران و مادران محترم داد و فغان کرده گریه نکنید، سبب عذاب همون میت بیچاره می شود، سبب عذاب همون مرده ای که خود در عذاب است، که جانش کشیده گرفتن، بدن اون دردمند است، داد و فغان میکند و فریاد میکند اما صداش شما نمیشنوید. شما داد و فغان و فریاد کرده در بالاش گریه نکنید که سبب عذاب همون مرده می شود، سبب دهشت و وزمینی بر همون مرده می شود که همون مرده بیچاره باز عذابش دوچند می شود. در قبر خدا اون عذاب میکند از پشت گریه شما. پس خواهران محترم، برادران محترم، مادران محترمه، شما از این کار دست بکشید، از گریه با داد و فغان دور باشید. اما باز هم میگم برای شما که مرده البته را انسان یک نزدیکش میمرد از چشمان اون آب خارج می شود و غمگین می شود، اما خودتون را کنترل بکنید و خودتون را در چارچوبه اسلام داخل بکنید و این مصیبت را به قاعده اسلام سپری بکنید و از خود بگذرانید. این است تعلیم و تربیه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما و شما که از داد و فغان و گریه در بالای مرده دست بکشیم که سبب عذاب مرده بیچاره می شود. و این هست حدیثی متفق علیه که امام بخاری و مسلم الله رحمتشون کند برای ما و شما این حدیث را روایت کرده است. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون صاحبهما فإن ذلك يحزنه. حدیث متفق علیه. از عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، گفت جناب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، اذا کنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون صاحبهما. رسول اکرم گفتن هر وقتا که شما اذا کنتم ثلاثة، هر وقتا سه کس باشید، سه برادر و سه دوست در یک جا که باشید، فلا یتناجی، پس شما با یکدیگر صحبت نکنید، پس در گوش یکدیگر صحبت نکنید. اثنان دون صاحبهما، دو تایتان که یکی را جدا کنید و دو تای شما با همدیگر در گوش یکدیگر صحبت کنید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرماید شما این کار را نکنید، یعنی که سه نفر باشید، شما در گوش یکدیگر یگان سخنی را نگویید. فإن ذلك يحزنه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرماید زیرا اینکه این کار آن برادر شما که نمیشنود شما چی گفتید آن را محزون میکند، ضیق و غمگین میکند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که از این حساب شما مسلمان ها در گوش یکدیگر اگر سه نفر باشید
دو تایتون در گوش یکدیگر یا پست پست با آن صحبت نکنید که سیوم شما ناشنیده بماند که آن غمگین و ضیق بگردد از این کار کرده شما. پس برادران عزیز مهربان، این از تربیه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما و شما مسلمان ها که رسول الله این تربیه را برای ما و شما داده است. این حدیث متفق علیه است که امام بخاری و مسلم الله رحمتش کند این حدیث را برای ما و شما روایت کردند.